رسانه بیوتو موویز با افتخار تقدیم می‌کند. به خدا دیگه نمیدونم چی کار کنم نجیب خان. 6 ماه گذشته، نمیدونی چقدر دعا کردم که پسرم دوباره خودشو پیدا کنه. خودشو تو اون مزرعه حبس کرده، نمیاد اینجا، نمیذاره خدایی نکرده یه وقت سری بهش بزنیم. هر روز چند تا شاخه گل میگیره دستشو میره قبرستون سر خاک. بذارین یه مدت تنها باشه اقبال خانم. برگشتنش به اینجا هیچ فایده ای نداره. بذارین تو تنهاییش خودشو آروم آروم پیدا کنه. منم همین فکر رو میکردم. گفتم اگه یه مدت تنها باشه حالش بهتر میشه، اما کنار اصلا حالش خوب نیست. گذشت زمان به جای خوب شدن بدترش کرده. خدا بهمون رحم کنه. میترسم یه وقت از زندگی سیر بشه و یه بلایی سر خودش بیاره. نذار این فکر بد ذهنتون رو مشغول کنه. آدم با امید زنده است، هر چقدرم که تحت فشار باشه. چنار پسر عاقلی و چنین کار احمقانه‌ای نمی‌کنه. شما دارین این حرفو به من که مادرشم میزنی؟ باید صبر کنین اقبال خانم. فعلا جز این هیچ کاری نمیشه کرد. قرار نیست که تا ابد اینطور زندگی کنه. البته تا دوباره به زندگی عادیش برگرده زمان میبره. نجیب خان، شما هر وقت که باتون حرف میزنم میگین صبور باشم. آخه من دیگه تا کی باید صبر کنم؟ اون دختر همین روزاست که به حرف بیفته. کنار حتی هنوز باهاش ارتباطم برقرار نکرده، بغلشم نکرده. اینم شده مثل موضوع طلاق گرفتن شما. بس کن اقبال خانم. انگار واسه خوشی خودم هنوز شوهر اون زنم. اگه فکر میکنین آسونه شما راضیش کنین. کار خیلی سختیه مگه نه؟ اگه بخوایم این کارو بی دقت انجام بدیم مطمئن باشید که قطعا آخرش خودمون دچار مشکل میشیم. تازه نوبتونم هست. ممکنه یه وقت بخواد اونم ازتون بگیره. اونقدرام طول نمیکشه نجیب خان. من حاضرم بمیرم اما نوامو نمیدم. لاله کوچولوی من امروز چطوره؟ خیلی خوبه زمرد خانم. خوبه. کاتیا امروز وقت دکتر داره، به موقع لاله رو حاضر کن. اصلا نگران نباشین خانم. اقبال خانم به هم یادآوری کردن، گفتن خودشونم با ما میان. پس باهاتون میاد. تو حرفای منو فراموش نکن کاتیا. اقبال خانمو یه دقیقه با بچه تنها نمیذاری، چون ممکنه یه وقت کاری انجام بده که آرامشش به هم بخوره. بله خانم. کی قراره آرامش بچه رو به هم بزنه زمرد خانم؟ داشتم به کاتیا میگفتم وقتی رو هم لباس تن بچه میکنی خب مریض میشه. بچه از زیاد لباس پوشیدن مریض نمیشه، چون نمیشه به هوای بیرون اطمینان کرد. باید از اینکه یه وقت سرما بخوره نگران باشیم. کایتا زود باش وسایل بچه‌مو جمع کن. اسم من کایتا نیست خانم، کاتیاست. خب چیه؟ فرقی نمیکنه که تو زبون من اینطوری میچرخه. 6 ماه گذشته هنوز نتونستی اسمشو یاد بگیری؟ چرا یاد گرفتم زمرد خانم. شما بهتره منو ول کنین و به فکر یه پرستار با تجربه تر باشین که حداقل لازم نباشه مدام همه چیزو بهش گوشزد کرد، چون خودتونم بچه داری بلد نیستین. زود باش دخترم، زود باش برو. چرا اینقدر عجله دارین؟ هنوز تو وقت دکتر خیلی مونده. میخوام اول نوامو ببرم پیش باباش. چی؟ چنار خواسته بچه رو ببینه؟ نه اون نخواسته، اما من میخوام ببرمش. نمیخوام منتظر خواستن اون بمونم. اگه لازم باشه هر روز میبرمش اونجا. آخه این بچه چه گناهی داره؟ فیروزه من هم بی مادر شده هم بی پدر مونده. باید بگیم لاله نه فیروزه. نمیگم، فیروزه صداش میکنم. من تو کار شما دخالت میکنم، شما هم لطفا دخالت نکنید. فیروزه زود باش حاضرش کن. فیروزه
شب بخیر. خب تو این هوای سرد دیگه اون گلی که میخواستی نبود. این دفعه اینا رو آوردم. مهم نیست. اون گلایی که من میخواستم هم دیگه از فصلشون گذشته. این گلا هم خیلی قشنگن. خب اینطوری که تو هر روز به گل احتیاج داری یه مغازه کافی نیست. باید یه باغ گل اینجا درست کنی. خب من دیگه باید برم. بابت گلم ازت ممنونم. چنار میخوای امروز من برسونمت؟ میخوام تنها برم. باشه پس تا شب خداحافظ. من میام اینجا. کایرا پس کجا موندی؟ این بچه اینطوری تو بغلم خسته میشه. آخه آوردن یه ساکم اینقدر طول داره؟ خیر باشه. مادر بزرگ و نوه دارم با هم میرن بیرون. نه دارم میبرمش پیش چنار. اگه از من میپرسی این کارو نکن. چنار هنوز نتونسته خودشو پیدا کنه. اگه یه وقت بچه رو قبول نکنه چی؟ نجیب خان من قصد ندارم منتظر بشینم تا این موضوع خودش درست بشه. شما بهتره به کارای خودتون برسید. شوهر عزیزم داری میری؟ بذار بدرقت کنم. بدرقه کردن رو ببین. قدیما واسه بدرقه کردن آب پشت سر شوهرشون میریختن. اکرم خان بیا بریم، دیرمون شد. اومدم نجیب خان. با نقش بازی کردن نمیتونی چیزی رو عوض کنی زمرد خانم. هممون میدونیم که این ازدواج فقط بازیه. متوجه نمیشم از کدوم بازی حرف میزنین؟ توی اتاق اما رو 2 تخت جدا میخوابین. شما کیو گول میزنین؟ وقتی در اتاق ما بسته میشه شما از کجا میدونین که کی کجا و رو کدوم تخت میخوابه اقبال خانم؟ تو اصلا حیا سرت نمیشه. این بچه رو اینقدر فشار ندین، بدینش به من. آخه مشکل این زن چیه؟ اقبال خانم کجا رفتن خانم؟ همین الان رفتن تو حیاط هوا بخورن عزیزم. کاتیا؟ بله خانم. تو هم باهاشون میری درسته؟ اقبال خانم نخواستن که منم باهاشون برم. کی اینو گفته؟ تو هم باهاشون میری؟ اگه پرسید بگو زمرد خانم گفته. کاتیا خانم این خونه منم. فکر کنم اینو فهمیده باشی. هرچی شما بگین زمرد خانم. زود باش حاضر شو. تو هنوز نرفتی؟ چرا؟ نرفتم دیگه. موزیکو میشنوی؟ قشنگه نه؟ میشه وقتی از سر خاک برگشتی یه کاری بکنی؟ مثلا فیلمای خیلی خوبی با خودم آوردم. ببین این فیلم خیلی خوبیه. اگرم میخوای یکم بخندیم اینم هست. کایرا کجا موندی تو دخترم؟ عزیز دلم دختر خوشگلم یکی دونه من. مگه رفته بودی کل وسایل اتاقشو جمع کنی بیاری؟ زود باش اون ساکو بذار تو ماشین تا ما بیرونیم. یه سر و سامونی به اتاق بچه بده و وسایلشو تمیز کن. زود باش. اقبال خانم این کارا رو مستخدما انجام میدن. من پرستار لالم، باید همراه شما بیام. تو چطور جرأت میکنی رو حرف من حرف بزنی؟ من تنها میرم. میدونم این نظر شماست اما زمرد خانم اینطوری دستور دادن. اگه بخواین من بچه رو بغل میکنم. لازم نکرده. چه روزای بدی بود. واقعا عقلمو از دست داده بودم. فکرشو بکن حتی به تو هم شک داشتم، به دختر خاله خودم. باورم نمیشه. اما خواهش میکنم از دست من ناراحت نشو. این موضوع تقصیر تو نبود. زن داداشم ذهنمو مسموم کرده بود. گفت مطمئنم مهمت داره یه کارایی میکنه. خب منم شک کردم.
خب خیلی بهت شک داشتم. واقعا دیوونه شده بودم. اما حالا دیگه همه چیز درست شده. خیلی خوشحالم. باورت میشه؟ ما میخوایم بازم بچه دار بشیم. جدی میگی؟ خب دیوونگیه، اما میخوایم. خیلی برات خوشحالم دختر خاله. خب یوسف دیگه بزرگ شده، فکر نکنم بهش حسودی کنه. به نظرم الان دیگه وقتشه. خب تو بگو چه خبر؟ هیچی. اینجا جای خیلی خوبیه، تازه افتتاح شده، غذاش هم حرف نداره. از دست تو پسر، تو همیشه همینطوری سری مشتری ثابت میشی. پاک نمیشه. شما اینجا چی کار میکنین؟ ببخشید، یعنی شاید من اشتباهی هول شدم و اومدم تو دستشویی مرد. نه خب شایدم من اشتباهی اومدم اینجا، کسی چه میدونه. کی این کارو کرده؟ انگار خیلی کثیف شده. اون عروس پیر. ببخشید، یعنی نمیخواستم اینطوری بگم. شما مهمون هستین؟ نه، من مأمور حفاظتم. خب تو هم سر پستتی. نوش جان. ببخشید یه لحظه. بله قربان. این که سس سفید نداره. خب تو منو همچین چیزی نوشته نشده. خب منم تا حالا این غذا رو همینطوری نخوردم. اینطوری هم خوشمزه است، هم اگه بخواین یه غذای دیگه براتون میارم. نه لازم نیست، همینو میخورم. شما هم بهتره یکم سس سفید روش بریزید. دارم بابتش پول میدم. بسیار خوب. دیشب رفته بودم کلوب، به گارسون گفتم یه لیموناد بهم بده، اونم 2 تا تیکه لیمو انداخت توش. کجا میری پسر؟ من میرم دستشویی. اینم انگار یه وقتایی میزنه به سر شاه. آره اون خیلی وقته که مغزش قاطی کرده. آقا ببخشید، یه خانمی اینجا غذا سرو میکرد، نمیدونید الان کجاست؟ ممکنه شیفتشون تموم شده باشه، میتونم کمکتون کنم؟ آشپزخونه کجاست؟ اون طرفه. ممنون. شما نمیتونین برین اونجا. اما عادل میشه یکم سس روی این غذا بریزی؟ چی شده دخترم؟ غذای گرونیه، خواستن سسش زیاد باشه. من باید برم. هی سلام. بفرمایید. منو یادتون میاد اون شب تو عروسی تو دستشویی با هم دیگه حرف زدیم. کدوم عروسی؟ مراسم عروسی تاشکیران. اومده بودی تو دستشویی با هم دیگه حرف زدیم. خب بعدش یه بار تو خیابون بودم و شما رو سوار اتوبوس دیدم. من براتون دست تکون دادم و شما برام دست تکون دادین. خب یه بارم تو تاکسی دیدمتون، با دوستاتون بودین. خب راستش خیلی شلوغ میکردین. منم اصلا ولش کن، حالا که دوباره هم دیگه رو دیدیم. عجب تصادفی. خب حالا بعد این همه تصادف اسمتو بهم میگی؟ ببخشید اما من چیزایی که گفتین رو یادم نمیاد. الانم دیگه باید برم. یه لحظه صبر کن، تو همون پسره هستی که گفتی تو حفاظت سالنی؟ آره دیگه همونم، اسمم کرمه. خوبی؟ منم اینجیم. خب پس تا تصادف بعدی خداحافظ. اوه نه یه دقیقه وایسا. خب من پسر رئیسم آوردم اینجا، اما اون دوستاشو دید و با اونا رفت. من ماشین دارم، اگه میخوای با هم دیگه بریم یه قهوه چیزی بخوریم، شاید دیگه
نتونیم همدیگه رو ببینیم. اما من خیلی وقت ندارم. خب من یه جای نزدیک بلدم. باشه، پس من میرم وسایلمو بردارم. چنار؟ خیلی خوب باشه، نظرم عوض شد. ببین چی به ذهنم رسید. بیا با هم بریم قایق سواری ها. خیلی وقت سوار قایق نشدم. دلت واسه یه موجای دریا تنگ نشده؟ واسه تو هم خیلی خوبه. لطفاً اینقدر تو این خونه گوشه‌گیری نکن، اینجوری حال و هوات عوض میشه. خواهش میکنم چنار. نمیخوای چیزی بگی؟ تا شب خداحافظ. مراقب خودت باش. این دیگه کیه؟ کنار، خدا رو شکر قبل از اینکه بری دیدمت. عزیزم ببین پسرم، ببین کی آوردم اینجا. نگاش کن. مادر، مگه نمیدونین من هر روز صبح این موقع میرم اونجا؟ منم واسه همین اومدم اینجا. اومدم که بگم دیگه نری، بسه. پسرم مگه آدم اینقدر به خودش سخت میگیره؟ درسته که اینطور خودتو مجازات کنی؟ اون مرده، 6 ماهه که برده، اما ببین این بچت زنده است. دخترته، از خون توه، بهت احتیاج داره. تو حتی یه بارم بغلش نکردی، تنشو بو نکردی. مادر، اقبال خانم لطفاً تمومش کنی. تو دخالت نکن. خوبه والا، ما هر روز تو خونه داریم در حسرت نبودن پسرمون میسوزیم. تو هم که هیچ شبی نیستی. پسرم آخه انسان عاقل هر روز اینطور خودشو مجازات میکنه و خودشو عذاب میده؟ حال و روزشو ببین. آخه چرا این کارا رو میکنی؟ چرا اینطور خودتو از زندگی محروم میکنی؟ هر روز به امید اینکه دست برمیداری و برمیگردی از خواب بیدار میشم، اما میبینم هنوزم همونطوری. وقتی اینطوری میبینمت جیگرم آتیش میگیره. پسرم آخه این درسته؟ دیگه تمومش کن. تو که تو این ماجرا مقصر نبودی که حالا داری خودتو اینطوری عذاب میدی. اون مرده و رفته اون دنیا، اما تو زنده ای، هر روز داری خودتو با این کارا میکشی. زندگی تو نابود کردی. به خودت ظلم نکن پسرم. این همه رنج و عذاب کشیدن دیگه کافیه. Kendini evlatçım. Bu kadar eczadan yasta artık yeter. مادر، از سر رام برو کنار. عزیزم اینقدر اصرار نکن، گناه داری. بذار اینطوری روح اونم در آرامش باشه. ها؟ آفرین اقبال خانم. خب حالا حتما چنار این حرفا رو قبول میکنه، وسایلشو جمع میکنه و فردا میاد خونه. شما دیوونه شدین. فکر میکنید این حرفا رو بهش نزدیم؟ 1000 بار اینا رو بهش گفتیم، اما چی شد؟ هیچی. برای همین میخوام یه نصیحتی بهتون بکنم. دیگه این کارو نکنین، وگرنه دیگه پسرتون رو نمیبینین. واسه خودش خونه پیدا کرده. خدایا تو خودت بهم صبر بده. حتما رئیست خیلی پول داره. این ماشین خیلی گرون قیمته. بفرمایید کرم خان. انگار میشناستت. وقتی سوار یه همچین ماشینی میشی همه میشناسن.
سلام عثمان خان. سلام زمرد خانم. امروز یه جلسه نهایی با ایلگازا داریم. بله خانم. دیگه نباید قولی که نجیب خان در مورد کار داده بوده رو به تأخیر بندازیم. شما برگه ها رو آماده کنین که امروز حتما امضا بشن. بله زمرد خانم. عشق من چه کار میکنه؟ نمیخوای یکم استراحت کنی؟ یه لحظه وقتتو به من میدی؟ این مال توه. چیه؟ خودت بازش کن و ببین. بعدم بازش میکنم. الان بازش کن. دوست دارم وقتی بازش میکنی ببینمت. منم واسه همین بازش نمیکنم مهمت. مطمئنم که ازش خوشم میاد. خیلی هم خوشحال میشم ولی نمیتونم خوشحالیمو بروز بدم و کاری کنم. چون هر لحظه ممکنه اون در باز بشه و همسرت بیاد تو اتاق. باشه. خب شام بریم بیرون. گرسنه نیستم. آخه اینجوری که نمیشه. تو که از صبح تا حالا چیزی نخوردی. درسته. خودمو تو اتاق زندونی کرده بودم و به کارام میرسیدم. حتی واسه نهار خوردنم حوصله بیرون رفتن نداشتم. بگو ببینم چی شده. چی شده ها؟ چی شده؟ چند ماه به این مرد متأهل علاقه من شدم، اما بعدش اینه که کسی نباید چیزی میفهمید. حالا هم همسرش که یه مدتی بهم شک داشته منو دوست خودش میدونه. بهم میگه همه چیز بین اون و شوهرش مرتبه. میبینی همه چیز خیلی عالیه. اجه اجه یه لحظه وایسا، میخوام باهات حرف بزنم. چه حرفی بزنیم مهمت؟ میخوای بگی واسنت خیلی خوشبختی؟ یا اینکه درباره بچه دار شدنتون حرف بزنیم؟ اجه مهمت خان، داشتم دنبال شما میگشتم. چند تا برگه رو باید امضا کنیم. تو کجا کار میکنی؟ خب من تو شرکت ایلگاز کار میکنم. شنیدم شرکت اونا خیلی بزرگه، درسته؟ فکر کردم برای خدمات اون سالن کار میکنی. مطمئنم کارت خیلی زیاد و سخته، اینطور نیست؟ حتما درآمد خوبی هم داری. آره بد نیست، خدا رو شکر. کرم چطوری؟ خوبم، تو چطوری؟ خوبم. مهمونی ویکی نمیایی درسته؟ باشه الان میام. من با دوستم میام مهمونی. نظر منو بخوای ویکی هنوزم تو رو دوست داره. دیگه باید برم وگرنه همینطوری بوق میزنه. خوش باشی عزیزم. خداحافظ. میدونی من همچینم نمیشناختمش ولی مردم اینجوری هم باشه فهمیدم. واقعا اون چیزی که تو فکر میکنی نیست. از راحت حرف زدنش کاملا مشخص بود. دلش میخواست تو هم بری چون بدون تو بهشون خوش نمیگذره. خب اون همینجوری ان دیگه. خیلی زود با آدم صمیمی میشن. میدونی چی میگم؟ اینطوریه دیگه. چی کارش میشه کرد؟ من دیگه باید برم.
وایسا چی کار میکنی؟ من حساب میکنم. اینم جای من. ای بابا من حساب میکنم دیگه. چرا؟ آخه دلیلش چیه؟ هر دوتامون کار میکنیم. من میرسونم. این کارو که میتونم بکنم ها؟ یعنی دیرت نشده؟ نه نمیخواد تو نگران باشی. باشه. اوه پسرم، امروز حالت چطوره؟ خدا رو شکر. روز بخیر. همه یه زنها همینطوری هن. اگه یه روز پول نداشته باشی بهت محلم نمیذارن. کاملا همینطوری که داری میگی. آدم میترسه بره طرفشون. خیلی ساده ای پسر. دنیای مزخرفی شده. هر کس به ما میرسه از همون طلبکاره. اینو از اینجا بردار. چیزی گفتی داداش؟ مگه اینجا سطل زباله است اینو اینجوری میندازی اینجا؟ به تو چه مربوطه؟ میخوای ما رو عصبانی کنی یا مفتش محله ای؟ مفتش این محله برش دار. اگه بر ندارم چی میشه؟ چی کار میکنی؟ مجبورت میکنم. بر نمیدارم. مجبورم کن. ببینم میخوای چی کار کنی؟ مثل یه مرد برش دار و مثل یه مردم از اینجا برو. اینم مردونگی. دنبال شهر میگردی نه؟ تا حالا قسمت نشده بود این اطراف ببینمت. فکر کردی کی هستی که به دیگران دستور میدی ها؟ لعنتی. صبر کنین. همین بود. تو یکی با اون شال کردنت شبیه زنایی. هنوز ادب نشدی نه؟ باید نکات این گزارش رو یک به یک آماده کنی. ممنون دخترم. بگو یه قهوه ساده برام بیارن. یاسین خان ما بعداً ادامه بله میدیم. حتما. میبخشین خواهش یاسین میکنم. خان. خیر باشه زنده داشت. فعلا که خیر از ما رو برگردونده ریحان. راستش جز بدبختی و شر چیزی گریبانمونو نمیگیره. چی شده زنده داشت؟ امروز فیروزه وقت دکتر داشت. نکنه بچه مریض شده؟ این چه حرفیه ریحان؟ گوش کن ببین چی میگم. گفتم خوبه قبل از این که بریم پیش دکتر فیروزه رو ببرم پیش چنار. حداقل پسرم بچه‌شو ببینه. اون دختر پررو هم اونجا بود. انگار دیگه اونجا موندگار شده. خب البته نمیدونم، شایدم امروز تصادفاً اونجا بوده. نه یشیم دیشب خونه بود. نمیدونم بعدش بیرون رفت یا نه. نمیشه دست رو دست گذاشت ریحان. باید هرچه زودتر تا دیر نشده یه کاری انجام بدیم دخترم. وگرنه ممکنه خدایی نکرده هیچ وقت پسرم بر نگرده. ما هر کاری تونستیم انجام دادیم زنده داشت. اما چنار نمیخواد این اتفاقو قبول کنه. حتی چند وقت پیش تمام کارای شرکت رو به من سپرد. یعنی چی؟ یعنی در حال حاضر تو شرکت ایلگازو مدیریت میکنی؟ خب راستش الان 6 ماهه که من دارم شرکت رو میگردونم. الان دیگه امضای اصلی شرکت امضای منه. دیگه کم کم همه کارا رو تحت کنترل گرفتم. خدا رو شکر. خیلی هم خوب از پس همه کارا بر اومدم. خب حالا که تا اینجا اومدم میرم یه سر به داداشت بزنم. بگو قهوه‌مو بیارن تو اتاق نجیب خان. باشه زنده داشت. فهمیدی که نباید گنده تر از دهنت حرف بزنی؟ ترسیدی یا دیگه نا نداری؟ داره با تو حرف میزنه. نکنه کری. میکشمت. بگو غلط کردم. بکش دیگه. بکش دیگه. ببین قبر من اونجا حاضره. زود باش منو بکش. طرف دیوونه است. بیا بریم.
منو بکش. منو بکش. منو نجیب خان عشقم. نجیب خان ببخشید، در باز بود، من متوجه نشدم که شما اینجایین. اقبال خانم صبر کنید. خواهش میکنم بفرمایین، شما که غریبه نیستین. نه من مزاحمتون نمیشم. میخواستم اگه وقت دارین در مورد یه موضوعی. فکر کنم وقت ندارین. اقبال خانم، اقبال خانم، اقبال خانم، اقبال خانم، تو رو خدا صبر کنین. اقبال خانم، آقا کی این کارو با شما کرده؟ آقا بیدار شین. شما نباید بمیرین. شما نباید بمیرین. آقا تو رو خدا چشماتون رو باز کنید. عثمان خان خوش اومدی. ممنونم نجیب خان. زمرد خانم چرا اومدین اینجا؟ زودتر بگین، من خیلی کار دارم. خب ما هم به خاطر کار اومدیم نجیب خان. در خصوص پروژه ساختمان تجاری که صحبت کرده بودیم، همه چیز تقریبا از جانب شرکت ما آماده است و فقط امضای شما مونده. اگه شما برگه ها رو امضا کنین، ما هم خیلی سریع کارو شروع میکنیم. بفرمایید نجیب خان. تو خیلی خوبی عزیزم. باور کن هرگز پشیمون نمیشی. بفرمایید. بله؟ کدوم بیمارستان؟ همین الان میام. چی شده نجیب خان؟ شنا رو بردن بیمارستان. منم همراهش میرم. بقیه کارهای شرکت با شما. بله خانم. نجیب خان منم باهاتون میام. کنار چه شده؟ چیزی نگفتن؟ نمیدونم زمرد خانم، وقتی برسیم میفهمی. خدای من. چی شده مامان؟ عزیزم چنار بردن بیمارستان. چرا؟ نمیدونم.
اون به خاطر عشقش از همه چیزش گذشت. شخصیت مشهور و معروف سلما تورگوتلو با مرد جوان و مجردی که به او ابراز عشق می کرد ازدواج کرد، اما بعد از مدتی از همسرش جدا شد و برای معشوقه جوان و مانکن خود ثروت هنگفتی باقی گذاشت. الو زن داداش، چقدر زود دلت برام تنگ شد. دلتنگی و این چیزا رو ول کن دخترم. خب ببین، من به یه هنرپیشه خیلی خوب و کارکشته نیاز دارم ریحان. یه هنرپیشه؟ خیر باشه. آخه شما یه هنرپیشه رو واسه چی میخواین؟ چی تو فکرتونه زن داداش؟ ای دختر، تو چرا اینقدر منو سوال جواب میکنی؟ این سوالای مسخره رو ول کن، هر کاری که میگم انجام بده. یعنی شما یه هنرپیشه مرد که خیلی خوب باشه نیاز دارین؟ کارگردانا واسه سریالاشون از کجا هنرپیشه میارن ریحان؟ از شرکت‌های سینمایی. خیلی خوب، همینه دیگه. تو یکی از شرکت‌های خیلی معتبر و بزرگو پیدا کن، فوراً اسم و شماره تلفنشو بده به من. خب ما با یه شرکت تبلیغاتی کار میکنیم. اونا شرکت‌های سینمایی رو میشناسن. اگه بخواین میتونین برید اونجا. باشه، خیلی خوب، ممنون. اگه با راننده شرکتین اون آدرسو بلده. آره با اونم خیلی خوب. پس خداحافظ. من آخرش نفهمیدم میخواین چی کار کنین. حالا میفهمی ریحان، خیلی زود میفهمی. ببین چی میگم، این حرفایی که الان بهت زدم بین خودمون بمونه باشه. باشه فعلا، خداحافظ. شرکت ما با یه شرکت تبلیغاتی کار میکنه. من میخوام اول منو ببرین به همون شرکت تبلیغاتی. باشه اقبال خانم. بالاخره بازش کردی؟ من باید برم. لطفاً بشین اجه. خب حرف بزن، دارم گوش میدم. ببین، من هیچ وقت بهت نگفتم که رابطه من و ریحان تموم شده. ما توی یه خونه زندگی میکنیم. اون هنوز همسر منه. درسته، اما نگفتی که هنوزم باش رابطه عاشقانه داری. آره نگفتم، چون اصلا بهش فکر نمی کردم. فکر می کردم همه چیز بینمون تموم شده. حق داری، من باید فکرشو میکردم، اما ترجیح میدم بهش فکر نکنم. اونی که اشتباه کرده منم. بندازش دیگه. چرا انداختی اون ور؟ من که اینجا جای فوتبال بازی کردنه، بگیرم بزنمت. کمال، مصطفی، از جلوی ماشین برین کنار. معلم ریاضیمون کلی بهمون تمرین داد. منم باید یه شعر بخونم خواهر اینجی. پس چرا به جای درس خوندن داریم بازی میکنیم؟ منتظر شما بودیم خواهر. با ما بازی میکنی خواهر؟ خب دیگه برین دست و صورتتون رو بشورین و با دفتر کتابتون بیاین پیش من. هرکی زودتره تو اینو زنی منم بهتون برسم. من دیگه پیاده میشم. اینجا زندگی میکنی؟ نه، اون یکی خونه. تو کجا زندگی میکنی؟ خب من تو کاندیلی زندگی میکنم. تا حالا اونجا نرفتم. خب اگه میخوای یه روز میام دنبالت میبرمت اونجا. ببینم چی میشه. از اینکه رسوندی ممنون. برو تا دیرت نشده. نمیخوام به خاطر من توبیخ شی. نه بابا، چیزی نمیشه. بیا تو موویز.
من نمیخوام ناراحتت کنم، اما فعلا وضعیت زندگیم همینه. اما گفتی عشق بینتون وجود نداره. تو خودت چند بار اینو بهم گفتی. گفتی اونو به چشم همسرت نمیبینی. گفتی دیگه هیچی بینمون نیست. حتی برنامه داشتی از اون خانواده جدا بشی. یادت رفته؟ من ساده همه این حرفا رو باور کردم. من دیگه خسته شدم مهمت. میفهمی چی میگم؟ همیشه همون ترس و اضطراب، بیرون رفتن و قرار گذاشتن و یه پنهانی. از اینکه باید تو صورتش نگاه کنم و بهش دروغ بگم خسته شدم. خب منم با همین وضعیت دارم زندگی میکنم. خب زندگی نکن مهمت. اینجوری زندگی منم نابود میکنی. این دیگه چه حرفیه که داری میزنی اجه؟ تصمیم تو بگیر مهمت. خوب فکراتو بکن. هر دومون از این برزخ نجات بده. خب سرتون رو معاینه کردم، شکستگی نداره، اما زخمتون خیلی عمیقه. احتمال خونریزی هم هست، بنابراین باید تا 24 ساعت تحت مراقبت باشین. پسرم تو چه شده؟ چنار خوبم. حال روزشو ببین. چطور اینجوری شدی؟ من باید برم دستشویی. میخوای منم باهات بیام؟ چطور این اتفاق افتاد؟ چیزی به شما نگفت؟ از هیچ کس شکایت نکرده. مشخص حادثه نبوده. احتمالاً یه نفر کتکش زده. میتونین از حراست بیمارستان بپرسید که ایشون آورده. متوجه. با اجازهتون من میرم به بقیه مریضا برسم. بلا به دور باشه. ممنونم آقای دکتر. خدای من، یعنی میخواد خودشو به کشتن بده؟ چنار حالتون چطوره آقا؟ خوبم نگران نباش. انشالله خدا خودش مجازاتشون کنه. تو منو ول کن. موتورم کجاست؟ تو قبرستونه؟ مگه میشدم اونجا ولش کنم؟ وقتی که شما رو از توی پارک آوردم بیمارستان، اونو گذاشتم پشت یه ماشین و آوردمش اینجا. کار خیلی خوبی کردی، ممنون. شما رو از کار انداختم، ببخشید. این چه حرفی آقا؟ بذار کرایه ماشینتو بدم. نه اصلا. شما تا حالا این همه به من خوبی کردین، بذارین یه بار من جبران کنم. خدا ازت راضی باشه عمو یحیی. ممنون. ببخشید. گفتم بهش زمان بدم. گفتم خودشو پیدا میکنه، اما نشد. انگار دلش نمیخواد دوباره به زندگیش برگرده. شما هر کاری تونستین انجام دادین، اما چنار باید خودش اینو بفهمه. نمیتونیم به زور چیزی رو عوض کنیم. کاش که میتونستم همه چیزو درست کنم. اگه اون خوب نشو به زندگی برنگرده، من خودمو نمیبخشم. چنار کجا میری؟ چنار چی کار میکنی؟
تو با این حال و روزت نمیتونی جایی بری. چنار خواهش میکنم، من خودم تو رو میرسونم. این کارت خیلی خطرناکه، نرو. خداحافظ. گزارش‌ها رو آماده کن. همشون تا فردا باید حاضر باشه. هرچی شما بگین. اجه، من داشتم می اومدم پیشت. پرونده حاضره؟ آره اینجاست. درست به موقع حاضرش کردی. میدونستم میشه بهت اعتماد کرد. اجه، یه خواهش دیگه هم ازت دارم. بگو. من و مهمت خیلی وقت با هم بیرون نرفتیم. یعنی من اصلا نمیدونم مهمت از چه جور جایی خوشش میاد. تو جوونی، بیشتر از من اینجور جاها میری. این اطراف یه رستوران شیک و رومانتیک بلدی؟ به هم میگی؟ امشب میخوام تنها با مهمت شام بخورم. اگه بتونی تو یه رستوران خیلی خوب یه میز برامون رزرو کنی خیلی ازت ممنون میشم. حتما. واسه چه ساعتی؟ به نظرم ساعت 8 خیلی خوبه. ازت ممنونم. ماشاءالله همشون خوش تیپن. خدا به پدر و مادر و همسرشون ببخشتشون. اما عزیزم من میخوام که مثل یه مرد با وقار و جدی باشه. مردونه. ها؟ میخواین مردونه باشه؟ ها خب میخوام همونطوری که شما میگین باشه. خب میخواین اینا رو ببینین اقبال خانم؟ ها همین باشه. همین خوبه. خب البته، اما قبلش باید متن کار رو براشون بفرستیم تا اونا مطالعه کنن. دخترم تو بهش زنگ بزن بگو بیاد، من خودم بهش توضیح میدم. خیلی خوب. خب حالا دستمزدش چقدره؟ همونطور که گفتم دستمزد به پروژه بستگی داره. مثلا اگه قراره توی سریال بازی کنن قیمت خودشو داره، اما آگهی بازرگانی دستمزدش خیلی بالاتر میره. میشه گفت بر اساس پروژه‌ای که بهشون محول میشه دستمزد تعیین میکنی. خوبه باشه خوبه. این هنرپیشه‌ای که انتخاب کردین اسمش آرکانه. یکم آماتوره، خیلی تجربه بازیگری نداره، یعنی تو هیچ سریال و فیلم معروفی بازی نکرده، اما بهتون قول میدم از کارش خوشتون بیاد. اتفاقا برای کار من خیلی هم بهتره. بسیار خوب، پس ما یه قرار مجدد با هم میذاریم و در مورد پروژه با هم صحبت میکنیم. نه لازم نیست، ما قبلش در موردش حرف میزنیم. شما این پسره رو خبر کن، من خودم همه چیزو براش توضیح میدم. باشه اقبال خانم، هر طور شما بخواین. پس خودم باهاشون تماس میگیرم، بعدش روز قرار رو بهتون اطلاع میدم. خوبه. میبینید دیگه هیچی مثل قبل نیست. بعد از لاله همه از هم دور شدیم. با رفتنش طوری قصه دار شدیم که انگار با رفتنش قلب و روح همه ما رفت. اینطوری حرف نزنید زمرد خانم. شما کلی آدم دور براتون هست.
درست نیست که بیشتر از این عزادار باقی بمونین و خودتون رو ناراحت کنین. یکم صبور باشین. زندگی ادامه داره و نمیشه تقدیر عوض کرد. من از رو تجربه خودم دارم اینو میگم. این غم اینقدر بزرگه که فراموش نمیشه. هر بار که یاد اون روز میفتم انگار دوباره برام تکرار شده. هر روز صبح وقتی لاله کوچولو رو بغل میکنم داغ دلم تازه تر میشه. اما الان میفهمم که چرا میگن غم از دست دادن اولاد بدترین درد برای مادره و هرگز درمان نمیشه. ساعت 8 خیلی دیره دخترم. این آرکان خان نمیتونن یه ساعت مناسب تر بیان؟ متاسفانه باید بگم نه. البته این شما هستین که واسه ملاقات با ایشون عجله دارین. ایشون سر کار هستن و اگه قرار رو برای فردا هم بذارین احتمالا نمیتونن زودتر از این ساعت بیان. پس این ساعت برای شما مشکلی داره؟ یعنی این وقت شب بیرون از خونه بودن برای شما اشکالی نداره؟ نه جونم، چه اشکالی داره؟ من هر ساعتی که بخوام از خونه میام بیرون، هر ساعتی که بخوام برمیگردم. خب هیچی، پس اگه اینطوره مشکلی نیست. خیلی خوب. باشه خوبه. پس امشب ساعت 8 میبینمشون. چطوره با هم بریم شام بخوریم؟ باشه دخترم، فقط لطفاً شما بیا، میخوایم صحبت کنیم. باشه اقبال خانم، پس فعلا خداحافظ. خداحافظ، خیلی ازت ممنونم. روزتون بخیر. ممنون. چنار، این چه طرز موتور سواریه؟ میخوای خودتو به کشتن بدی؟ ها؟ اگه به خودت فکر نمی کنی به من فکر کن. نکنه میخوای با این کارا خودتو بکشی؟ چنار، حالت خیلی بده؟ چنار، خواهش میکنم گوش کن. دکتر گفت که احتمال داره سرت ضربه دیده باشه، باید استراحت کنی، اما تو مثل دیوونه ها چنار، تو رو خدا حداقل اینا رو نخور، خواهش میکنم. دخالت نکن یشیم. باشه دخالت نمیکنم. برو بخور، بعدش هم مثل دیوونه ها سوار موتور بشو. هر کاری دلت میخواد بکن، اینقدر با سرعت برو تا خودتو. خودمو چی؟ ها؟ خودمو چی؟ بگو یشیم، برم خودمو بکشم؟ باور کن دلم میخواد، اما انقدر بدشانسم که هر کاری میکنم بازم نمیمیرم. انگار مجبورم که هر روز به این زندگی تکراری تو این دنیا ادامه بدم. بس کن چنار. به نظرت این همه زجر کشیدن کافی نیست؟ یعنی هیچ دلیلی واسه زندگی کردن نداری؟ چرا دارم، یه دلیلی دارم. هر روز با همون فکر و خیال و اصاف وجدان از خواب بیدار میشم. هر روز 1000 بار به خودم میگم که ای کاش اون شب نرفته بودم. فایده ای هم داره؟ تو رسما داری خودتو عذاب میدی. حالا دیگه به حرفی هیچ کس هم گوش نمیدی. اون شب تو خوابم همین حرفا رو میزدی. کاش که زودتر برمیگشتم، کاش که اینطوری نمیکردم. این حرفا چه فایده ای داره؟ چیکار کنم یشینهان؟ بگو چیکار کنم؟ بگم تقدیر بوده؟ بگم اتفاقیه که افتاده و راحت به زندگیم ادامه بدم؟
میخوام حالت خوب بشه. فقط میخوام حالت خوب بشه چنار. اگه تو انقدر راحت میتونی همه چیز رو تو زندگی قبول کنی، پس منم باید این وضعیت رو قبول کنم. انگار تقدیر منم اینجوری نوشته شده. خوب حواستون رو جمع کنید ببینید چی میگم. هر کس که میخواد باشه، همه باید کنترل بشن، هیچ استثنایی هم وجود نداره. حتی اگه یه خانم باردارم باشه نباید صرف نظر کنین. متوجه شدین دوستان؟ فهمیدیم. خب دیگه هر کس برگرده سر کارش. ممنون. خسته نباشید آقایون. مدیریت خیلی بهت میاد دایی. دایی بالاخره دختره رو پیدا کردم. کدوم دختر؟ همون دختره که تو مراسم دیدمش دیگه. آها، همون دختری که گفتی گارسون بود. همونو میگی؟ درسته. اسمشم اینجیه دایی. پس باش آشنا شدی؟ هم باش آشنا شدم، هم تا دم خونشون رسوندمش. خب کجا زندگی میکنه؟ خب من تا حالا اون طرفا نرفته بودم. وسط شهر بود، یه جای شلوغ و پر رفت آمد. خب حالا تو خونه‌شون هم رفتی؟ نه آخه میدونی اونجا خیلی چی؟ خب راستش میدونی یکم قدیمی بود. خب دیگه واسه الان بسته دایی. خدافظ. کرم مواظب باش عاشق نشی. چنار کجا غیبت زده بود؟ چه بوی عجیبی میدی چنار؟ ببینم این بوی بنزین چیه؟ خب باک موتورمو پر میکردم، میخوام برم بیرون. خب منم میخواستم همینو بگم. بیا امشب بریم بیرون شام بخوریم ها، چون تو خونه هیچی واسه درست کردن نداریم. باشه پس بیا بریم فروشگاه خرید کنیم. یکم مواد غذایی میخریم، خودم شام درست میکنم. تو برو. میخوای واسه نوشیدنی هم بخرم؟ نه برای امشب دارم. یعنی نوشیدنی نمیخوای؟ نه نمیخوام. پس باید خوشحال باشم. از چی؟ چون دیگه از فردا نمیخوای نوشیدنی بخوری. آره دیگه نمیخوام نوشیدنی بخورم. آفرین، خیلی عالی شد. باشه پس منم میرم فروشگاه واسه خودمون دوتا یکم خرید میکنم. امشب دوتایی با هم شام درست میکنیم. میشه بیام تو؟ اگه امشب کاری نداری میخواستم بیام خونت. میخوام یکم باهات صحبت کنم. اجه؟ اگه امشب وقت من آزاد باشه تو وقت نداری، چون قراره توی رستوران خوب شام بخوری با همسر عزیزت. خودم براتون میز رزرو کردم. ریحان ازم خواهش کرده بود. بله. شام نجیب خانه آماده کردم خانم. جدن؟ خب
منم الان میام بیرون. چنار لطفا نیا تو. نه میدونم من شام حاضره. اومدم همینو بهت بگم. میتونی بیای طبقه پایین. براتون سوپ بریزم نجیب خان؟ یه ملاقه بریز. غذای نجیب خان خودم میکشم، شما به بقیه سرویس بدین. کافی عزیزم؟ کافیه خانم، خیلی زحمت کشیدین. نوش جونت. خب شبتون بخیر و نوش جان. اقبال خانم، شما با ما شام نمیخورین؟ نه من بیرون شام میخورم، کار دارم. جدا؟ چه کاری دارین؟ کار خیلی مهمیه نجیب خان. خب نمیخوام به قرارم دیر برسم. گفتین کار مهم، ما رو به فکر انداختین. این قرار مهم رو با کی دارین اقبال خانم؟ دیگه باید برم. من شما رو میرسونم. نه لازم نیست نجیب خان، من خودم میتونم برم. شما بهتره شامتون رو بخورین و راحت باشین. شبتون خوش. اقبال خانم درست میگن عزیزم، ایشون یه خانم جا افتادن، هر جا که بخوان میتونن برن. یشیم زنگ زد. چنار چطور بود؟ گفت صحیح و سالم رسیدیم. یشیم تنهاش نمیذاره، امشب اونجا پیشش میمونه. منم میرم یه زنگ بهش بزنم. سوپتون سرد میشه. خواهش میکنم زمرد خانم، بهترین کاری که میتونید انجام بدین اینه که منو درک کنین. بله. آیری نشون نده داری با من حرف میزنی. اقبال خانم با توه؟ بله همینطوره. بهم خبر بده که کجا دارین میرین و با کی قرار داره باشه؟ بله آقا. خیلی خوب، پس من منتظر خبرت هستم، منو بی خبر نسار. چنار الان شامو میکشم. من که خیلی گرسنمه. تو هم گرسنته مگه نه؟ چنار
با تو دارم حرف میزنم چنار. برو یشیم. متوجه نشدم. برو. چرا نگو چنار، من میخوام پیشت بمونم. یشیم بهت گفتم برو. خیلی هم دلم نمیخواد پیشت باشم، چون دکتر گفته تنهات نذارم اینجام. یشیم بهت گفتم از اینجا برو، زود باش. خیلی خوب. یشیم چرا نمیخوای بفهمی؟ میخوام تنها باشم. من یادم رفت زیر گازو خاموش کنم، اومدم خاموشش کنم. وقتی کرم درسشو تموم کنه واسه ادامه تحصیل میفرستمش خارج از کشور، چون باید در آینده اون شرکت رو مدیریت کنه. لطفاً مراقب رفتارتون باشین. متوجه نمیشم چرا باید مراقب رفتارم باشم هم؟ نکنه باید از شما بترسم. چه دلیلی داره این که از من بترسی؟ اوه نجیب خان، تو رو خدا یکم منو بترسون، خواهش میکنم. هر شب آدمو به گناه میندازه. بین من و شما هیچ چیزی گناه نیست. شما فقط نگران ناراحت شدن اقبال خانومید. زمرد خانم، نیازی به خجالت نیست. ما زن و شوهر عقدی هستیم، اینو که نمیتونید انکار کنید. پس میتونم بهت نزدیک بشم. خدایا توبه. او غذاتونو که نخوردین. اشتهام کور شد. آخه چرا؟ ممنون. الان دیگه پیداشون میشه. سلام اقبال خانم، ایشون آرکان خان هستن. سلام. خوشبختم آرکان خان. بفرمایید، خواهش میکنم. الو نجیب خان، اقبال خانم رسوندم. کجا رسوندیش؟ یه رستوران خیلی شیک. با یه آقا خانم جوان قرار داشتن، انگار اون خانم اقبال خانم میشناسه. خب ببینم مرد کیه؟ نمیشناسمش نجیب خان، تا حالا ندیدمش.
چجور آدمیه؟ مثلا چند سالشه؟ 40 یا 50 ساله، شایدم بیشتر. آدم جا افتاده ایه. از اونجا تکون نمیخوری. سعی کن بفهمی چه کار میکنن و در مورد چی حرف میزنن. بله آقا. خوش اومدی کرم جان. ممنون مامان جون. حالا چطوره عزیزم؟ خوبم مامانی، یکم خستم، میرم تو اتاقم. باشه باشه عزیزم. ببخشید زمرد خانم. دیگه تکرار نشه شرمین. برو قهوه نجیب خانو ببر. چشم خانم. امروز با یوسف حرف می زدم. بزرگ شده. گفت میخواد برام هدیه بخره. مرد شده. هر کاری که میخواد میکنه. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ تغییر کردی. تازگی از این نوشیدنیا میخوری. خیلی عوض شدی ریحان. با اینکه تمام وظایف چنارم افتاده رو دوش تو و میدونم که خیلی گرفتار شدی، اما خیلی مهربون شدی. چه اتفاقی افتاده ریحان؟ نمیدونم. خوشحالم. نمیدونم باید خوشحال باشم یا نه، چون تو هر وقت خوشحالی معنیش اینه که یه نفر رو خیلی ناراحت کردی. بس کن. من آدم بدی نیستم. واقعا به خاطر چنار ناراحتم. تا حالا خودم چند بار رفتم به دیدنش. هر کاری تونستم کردم تا اون به زندگی عادیش برگرده، اما اون قبول نکرد. چی کار کنم؟ منم همه چیزو ول کنم؟ داداشم هم خیلی ناراحته. این ازدواج اصلاً به نفعش نبود. هر وقت نگاش میکنی نگران و ناراحته. زن داداشم هم طفلی از غصه چنار خیلی پریشونه و میدونم واسه تو خالیه. حرف بی خود نزن. دوست نداری یه بارم منو خوشحال ببینی ها؟ چی میشه از این که همسر داره چنین شرکت بزرگی رو اداره میکنه احساس غرور کنی؟ میتونی خوشحال باشی. ببین با این که خیلی کار دارم اما از خانوادم غافل نمیشم. تازه با تمام این گرفتاری‌ها میخوام که بازم بچه دار بشی. نکنه تو مخالفی؟ دیوونه شدی تو که خودت میدونی من چقدر بچه دوست دارم. همیشه خیلی باهات حرف زدم که باید برای یوسف یه برادر بیاریم. تازه خودت میدونی که من دختر بچه هارم خیلی دوست دارم ریحان. با این حساب خوشحالم که تو هم موافقی. خب آرکان خان، من یه آدم خیلی پولدار میخوام. این مرد خونه خیلی بزرگی داره، چند تا شرکت بزرگ داره، خیلی هم ثروتمنده و در عین حال خیلی هم مهربونه. این آدم یه زنی رو خیلی دوست داره و حاضره به خاطر این زن هر کاری انجام بده. باشه، مشکلی نیست. خب پس متوجه شدیم. خب در مورد دستمزدم صحبت میکنیم و بعدش میتونین قرارداد پروژه رو امضا کنین. پروژه شما یه سریال تلویزیونیه؟ بازم حرف خودتو میزنی؟ دستمزد و هفتگی حساب میکنی؟ نه، سر هر قسمت. باشه، پس من ماهیانه حساب میکنم. اینطوری خیلی بهتره. نظرتون چیه؟ خوبه، مشکلی نیست. ببخشید اسم سریال چیه؟ سریال نیست، واقعیته. یعنی چی؟ یعنی واقعا میخوام که با یه خانم دوست بشین و برین بیرون. انگار که یه سریاله. باید نقش بازی کنین مثل همیشه که جلوی دوربینیم. شما هنرتون رو نشون میدین، منم بابتش بهتون دستمزد میدم. اما اقبال خانم اینطوری که نمیشه.
بیا تو. از کی واسه اومدن تو اتاقت باید اجازه بگیرم؟ میخواستم لباس عوض کنم. فرقی نمیکنه عزیزم، تو هنوزم پسر کوچولوی منی. اومدی خونه، حس کردم یکم حالت خوبه؟ چرا داری میلرزی؟ میدونی خب من چند ساعته که هیچی نخوردم. فکر کنم که قند خونم یکم اومده پایین. راستش تو ماشین یه چیزی خوردم اما انگار تأثیری نداشته. چرا اینقدر به خودت بی توجهی؟ الان میرم یه چیزی برات میارم. نه مامان الان خوب میشم، نمیخواد حالت اذیت کنی. این اکرم دایی جونت به عقلش نرسید که چیزی بهت بده؟ چرا از خودش نمیپرسی؟ کرم مگه نمیدونی من باهاش حرف نمیزنم؟ تا از من عذرخواهی نکنه همینطوری میمونه. کرم تو یه شیم برام خیلی مهمید، اینو میدونی مگه نه؟ آره چرا هر روز اینو به همون میگی مامان؟ تو هم همه چیز مایی عزیزم. اینو فراموش نکن باشه؟ خب عزیزم، شب بخیر. خوابیده؟ بله خانم. دختر خوشگل من. بگو ببینم دکتر چی گفت؟ گفت همه چی خوبه. اقبال خانم هر چی لازم بود پرسیدن. تعجب نکردم. خب دیگه چی گفت؟ لاله کاملا سالمه، دیگه میتونیم بهش غذا بدیم. خوبه. یادت نره هر چیزی که برای غذاش استفاده میشه باید ارگانیک باشه. من خودم تو آشپزخونه به همشون تذکر دادم. همیشه مواد غذایی طبیعی میخریم، اما بعضی اوقات از دستمون در میره. ولی واسه لاله کوچولو نباید اینطور باشه. بله خانم. ممنونم. برو استراحت کن. خوش اومدی. یه نوشیدنی به هم میدی؟ حتما. ممنون.
ببینید من متوجهم شما چی میگید اقبال خانم. این بازی کردنه، اونم بازی کردنه، اما این کار فرق میکنه. عزیزم هم دستمزدش همون قدره، هم کارش نقش بازی کردنه. واسه شما چه فرقی میکنه؟ اما این کار ریسکش زیاده. آخه چه ریسکی؟ دست بردار. آرکان خان، شما قبول میکنین؟ من هستم. شبتون بخیر. شب بخیر. شب بخیر. بیا شبتون خوش. خیلی خنده داره. ریحان چه قیافه مسخره ای داشت. اون شبیه کارتونه بود. بیا. وای چقدر خندیدم. خیلی خندیدم. ریحان یواش عزیزم، ممکنه بیفتی. اگه بیفتم منو میگیری مگه نه؟ آره میگیرم. مگه تو شوهرم نیستی؟ آره عزیزم. پس منو ببوس. ریحان ایا ریحان ما تو خیابونیم، این کارا چی عزیزم؟ صبر کن. خیلی خوب بیا بریم. سوار شو عزیزم. چرا اینقدر عجله میکنی؟ اینقدر رسمی رفتار نکن. این بار من عزیزم بیا بریم دیگه. چه خبر هایری؟ چرا اینقدر طول کشید؟ چه کار دارن میکنن؟ اون خانم رفتن. اقبال خانم داره با اون مرده حرف میزنه. باشه هایری، چهارچشمی مراقبشون باش. نگران نباشین. کی برمیگردی؟ صبر کن دارم میام لاله. بس کن
کن دیگه، این فندک رو ولش کن. خوشم میاد، داره میره رو مخم. بی خیال شو دیگه بابا. آخه چرا؟ ببین چه کیفی میده. ممکنه اینجا رو آتیش بزنی ها. چنار کجا غیبت زده بود؟ چه بوی بنزینی میدی؟ ببینم این بوی بنزین چیه؟ خب با که موتورمو پر میکردم، میخوام برم بیرون. گشیم بهت گفتم از اینجا برو بیرون، زود باش. گشیم چرا نمیخوای بفهمی؟ میخوام تنها باشم. التماست میکنم چنار این کارو نکن.
ازت خواهش میکنم به خودت آسیبی نرسون. خواهش میکنم. ارائه شده توسط وبسایت بیا تو موویز.